اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. رحلت رسول گرامی اسلام صلی الله علیه و آله و سلم و شهادت امام حسن مجتبی علیه السلام را خدمت شما مؤمنات تسلیت پیش کنم. بسیار یک نکته مهم که از این دو بزرگوار سیرشی ما میتونیم استفاده کنی او یه مصلحت اندیشی. البته مصلحت اندیشی به معنای نه مفاد پرستی یا خدا نخواسته برای مفاد خود سوچ کدو. امروز بعضی افراد هر ما میگن که مصلحت را معنایشی را یعنی مفادات شخصی خود معنا مونن، در حالی که تر نیه. بلکه مصلحت که بسیار یک بیسی مهم و بسیار یک موضوع مهم هست در منی اسلام و منی مذهب تشیع بسیار مورد استفاده قرار گرفته. حتی احکام اسلامی، حکمهای شرعی که می توضیح مسائل شما میخوانین و میگنین و علما که بیان مونن، نماز، روزه، زکات و دیگر احکام اسلامی تمام بر همزی مصلحت استوار است. این خداوند متعال هر حکم شرعی را که جعل مونه و هر حکم شرعی را که برای از شما از طریق اهل بیت آورده رایی کرده که ما عمل مونی بریشی، برای از خداوند متعال یک مصلحت مد نظر داشته. لذا مصلحت بسیار مهم است که انشالله یک وقتی شونه درباره مصلحت به طور مفصل ما باید گفتگو کنیم. لذا ما این نکته را میخوایم بگم. این دو بزرگوار مصلحت را مد نظر گرفت و تشییع اسلام را، یعنی اسلام را که است پیش کرد، اسلام را مسیح کرد، مسائل مردم را مد نظر گرفته، یک استین گرفته در زمانه خوب. خصوصا مثلا رسول خدا را تو منی اولین 3 سالی که مبعوث به رسالت شد، اولین 3 سال بسیار در مخفیانه انداز، بسیار در اسرار کارهای رو پیش برد. افرادهای مغز معاشره، افرادهایی که میدانست یعنی اهل چی است و رسالت از مرا میتونه قبول کنه، اونها را آورد، دعوت داد و اونها را پیغامات خصوصا کرد. و بعد از مدت ها دیدی که مردم ذهنهایش آماده شد، علنا اعلام کرد که ما رسول خدا هستم و از طرف خداوند متعال برای شما ما یعنی هدایت را آوردم. این یک استراتژی موگی از رسول خدا را، حالات را، شرایط را، مکان، زمان را مد نظر گرفته اقدام بعد کرد. و دیگه اقدامی خودی امام حسن علیه السلام که بسیار مشهور است و خود شما هم خبر هستین، صلح امام حسن علیه السلام است که باید ما شرایط صلح را و اسباب صلح را باید مورد توجه قرار بدیم، مورد بحث قرار بدیم که چرا امام حسن علیه السلام صلح کرد، چرا که معاویه بسیار خطرناک ملعون که وقتی امام علی در مایه در خلافت مایه بلا فاصله همین معاویه را عزل مونه، برطرف مونه، لیکن امام حسن علیه السلام مایه که چی صلح برقرار مونه. آیا صلح خدای نخواسته امام حسن ترسید یا از خوف کرد؟ نه زانمان، شرایط را توخ کرد. مو هم نمیترستیم. اونهایی که فرندلاین مذهب قرار گرفتن، اونهایی که برای قوم کار مونن، اونهایی که برای مؤمنین و مؤمنات کار مونن، مسائل سیاسی را مد نظر دارن، مسائل اجتماعی را مد نظر دارن، مسائل مذهبی را مد نظر دارن، فلاحی مسائل را مد نظر دارن، باید معاشره سنجید، باید معاشره گنجایش فهمید که ما پریارتیزم، ترجیحاتی اسم چی هست که ما این معاشره یعنی را امی ترجیحات را باید بریشی بورد کار کنم، برنامه ریزی کنم، پروگرامینگ کنم بریشی و این ترجیحات اولیه را ما باید پیش بکنم. مثلا از علما ما برای علما میگم، خودم که طالب علم هستم برای خودم میگم، علما معمولا ما احکام را میگن، اخلاق را میگن، مسائل های فروع و مسائل های اصول دین میگن که بسیار حائز اهمیته و به معاشره نیاز داره. دعا یک بلوک چیزای دیگه از این مسائل اسلامی نیاز داره معاشره که ضروری هست و اهمیت کم نیه. لیکن قبل از اینکه است باید علما باید چیکار کنه؟ ضرورت معاشره ما باید اول درک کنه. معاشره چی ضرورت داره؟ معاشره نیازهایش چیه؟ احتیاجاتش چیه؟ دنیوی مسائل چیه؟ علما باید فکر خود باید بلند کنه، باید بفهمه که معنی معاشره مسائل ازدواج، معنی معاشره مسائل خانوادگی، منی معاشره مسائل جوانها، منی معاشره مسائل بیکاری، منی معاشره مسائل غربا، فقها، اونایی که ضعفا هستن، اونها هم باید مد نظر داشته باشن و در کناری از این مسائل ها مسائل اخلاقی را باید بیان کنن، مسائل شرعی را باید بیان کنن. خلاصه میخوایم بگم باید شرایط زمان و مکان و حالات را مد نظر گرفته
باید مو کار را پیش ببریم، باید برنامه ریزی کنیم، باید پروگرام که است پیش ببریم. و الا اگر انتشار منتشر پروگرام های مو باشه، ما نمیتونیم، حتی اونایی که مذهبی هستن اونا نمیتونن اهداف الهی خو اهداف مقدس خوب که است برای چی برسه. و موازی دو بزرگوار سیره شمیر مفهمیم که هرچند اونا در مسائل امزو شرعی خو اسلامی خو آمدن شرایط را مد نظر گرفتن، حالات مد نظر گرفتن، مسائل مردم را مد نظر گرفتن، رفتن پیش رفتن. مو از اینا استفاده میتونی که مو هم امروز شرایط را، زمان را، مکان را، حالات را، ملک را، ترجیحات ملت را باید بفهمیم و مطابق امزی مو میتونی برنامه ریزی کنیم و انشالله در مقاصد اصلی خو برسیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.